هلیوتراپیزم، آفتابگرایی. هلیوم، گاز هلیوم. هلیوسفر، هور سپهر. هلیوتراپی، خورشید درمانی. هلیوس، هلیوس به معنای خدای خورشید، نور. به چیستاکست خوش آمدید. درود بر شما عزیزان. در باور ایرانیان کهن خورشید ایزدی بود جاوید و با شکوه، چون اسبان تیزپا از خاور تا باختر میتاخت. در اوستا کهن‌ترین متون مقدس ایرانیان خورشید را میستودند. مزدا پرستان هر روز 3 بار در پگاه، نیمروز و پسین رو به خورشید می ایستادند و خورشید را نیایش می خواندند. خورشید جایگاهی مقدس داشته و چشم اهورا مزدا تعریف می شده که از بلندای آسمان همه چیز را می دید و هیچ رازی از او پنهان نمی ماند و با نور و گرمایش آلودگی ها و پلیدی ها را از بین می برد و روشنه او استعاره حقیقت بود که تاریکی دروغ را می شکافت. یکی از آیین‌های مهم زرتشتی خورشید نگرشنی بود. هنگام مرگ کالبد را بر بلندی قرار می‌دادند به گونه‌ای که چشمانش رو به خورشید بود، نوعی آمرزش و پاکسازی که انجام نگرفتنش به منزله کشتن پارسایی بود. واژه خورشید از 2 بخش تشکیل شده است: هور یا خور به معنای آفتاب، نور، و خشعته، شید به معنای فروزنده، درخشنده. حتی نام خراسان، خوراسان به معنای جایی که خورشید برمی آید معنا می شود و از همین ریشه است. امروز هزاران سال پس از آن روزگار هنوز واژه‌هایی چون خورشید، خراسان، خرسند، خورتاب یادگار دورانی است که نیاکان ما با طلوع آفتاب دست به آسمان برمی داشتند. خورشید در همه فرهنگ‌ها و تمدن‌های باستان جایگاه ویژه‌ای داشت. اما به راستی خدای خورشید در یونان باستان کیست؟ افسانه هلیوس. هلیوس خدای خورشید، فرزند تایتان‌ها هیپریون و تیا، وظیفه مقدسی داشت. او هر روز صبحدم سوار بر عرابه‌ای از طلای ناب می‌شد و 4 اسب آتشین آن را می‌کشیدند. نام‌های این اسب‌ها آتشین، سحرگاه، درخشنده و شعله‌ور بود. هلیوس از کاخ شرقی خود در اقیانوس حرکت می‌کرد و آسمان را طی می‌نمود تا به غرب برسد. مسیرش دقیق بود، نه زودتر، نه دیرتر، نه بالاتر، نه پایینتر. او چشم جهان بود، ناظری که همه چیز را می‌دید و هیچ رازی از او پنهان نمی‌ماند. شبها هلیوس در کاسه‌ای طلایی که هفاستوئس ساخته بود از راه دریا به شرق باز می‌گشت تا صبح روز بعد دوباره سفر خود را آغاز کند. فرزندان اون فانتون، کریکه و پیسافه بودند. یکی از افسانه‌های تراژدیک هلیوس افسانه او و پسرش فانتون است. روزی فانتون که به دلیل تمسخر دوستانش شک کرده بود که واقعاً پسر خدای خورشید است یا نه، پیش پدرش اومد و از او خواست ثابت کند. هلیوس قسم خورد که هر خواسته ای از او بکند جواب نه نگوید. فانتون گفت میخواهم یک روز عرابه تو را برانم. هلیوس ترسید. او میدانست که حتی زئوس پادشاه خدایان نمیتواند این اسب‌ها را کنترل کند، اما قسمش را خورده بود. فانتون عرابه را گرفت اما نتوانست آن را کنترل کند. اسب‌ها به آسمان پریدند و به زمین رسیدند و زمین را سوزاندند. سپس آنقدر پایین آمدند که دریاها خشک شدند. زئوس مجبور شد صاعقه‌ای پرتاب کند و فانتون را بکشد تا جهان نابود نشود. هلیوس غمگین شد. یک روز تمام آسمان تاریک گشت. تنها بار در تاریخ که خورشید از غم طلوع نکرد. اما هلیوس افسانه‌های عاشقانه هم دارد. یک روز هلیوس متوجه شد که آفرودیت همسر خود هفاستوئس را فریب می‌دهد. پس به هفاستوئس حقیقت را گفت، چرا که باید چنین می‌کرد. کار او این بود و اون را از خیانت آفرودیت آگاه ساخت. ولی آفرودیت کسی نبود که این رسواگر را ببخشد. انتقامش ساده بود.
هلیوس را دچار عشقی کرد که او را نابود کند. آفرودیت لوکوتو شاهزاده بابلی را انتخاب کرد، دختر پادشاه پارس، و هلیوس دیوانه‌وار عاشق لوکوتو شد. از آنجایی که هلیوس میخواست بیشتر کنار لوکوتو باشد، عرابه‌اش را کنتر میراند تا روزهای تابستان طولانی تر شود. در این میان کلایتی یک پری دریایی بود که عاشق هلیوس بود. هر روز کنار دریا می نشست و نگاهش را از هلیوس جدا نمی کرد، از طلوع تا غروب. ولی هلیوس اصلا متوجه اون نبود. حسادت تمام وجود کلایتی رو گرفت. ماجرای عشق هلیوس و لوکوتو رو به پادشاه بابل اطلاع داد و پدر لوکوتو دخترش را زنده به گور کرد. هلیوس با کوهی از درد و خشم تنها موند. او معشوقش را از دست داده بود و میدانست چه کسی مقصر این مرگ است. او دیگر نگاهی به کلایتی ننداخت. کلایتی 9 روز و 9 شب بدون غذا و آب روی زمین نشست و به مسیر خورشید هلیوس نگاه کرد تا اینکه پاهایش ریشه دواند، دستانش برگ شد و به گل آفتابگردان تبدیل شد که تا ابد سرش به سمت خورشید است. و هنوز هم گل آفتابگردان در هر گوشه‌ای از جهان میگوید من نگاهت را از دست نخواهم داد حتی اگر مرا نبینی. کاربرد واژه هلیوس در اپونیم‌ها و اصطلاحات علمی: گیاه شناسی، هلیوتروپیسم. هلیوتروپیسم یا آفتابگرایی به حرکت گیاهان در جهت نور خورشید گفته می شود. این پدیده به ویژه در گیاهانی مانند آفتابگردان مشهود است که طی روز گل خود را به سمت خورشید می چرخانند. این حرکت ناشی از رشد نابرابر سلولها در دو طرف ساقه است. طرفی که به خورشید نیست سریعتر رشد می کند و باعث خم شدن گیاه به سمت نور می شود. این مکانیزم به گیاه کمک می کند تا حداکثر فتوسنتز را انجام دهد. گیاهان جوان آفتابگردان این رفتار را نشان می دهند، اما وقتی بالغ می شوند معمولاً رو به شرق می مانند، جایی که خورشید طلوع می کند. چون این موقعیت با آنها کمک می کند زودتر گرم شوند و حشرات بیشتری را برای گرد افشانی جذب خود کنند. شیمی: هلیوم. هلیوم دومین عنصر در جدول تناوبی مندلیوف است. این عنصر ابتدا در طیف سنجی خورشید کشف شد. از این رو نامش از خدای خورشید هلیوس الهام گرفته شده. ویژگی‌های این عنصر این است که گازی بیرنگ و بیبوست و غیر فعال است. دومین عنصر فراوان در جهان پس از هیدروژن است و در واکنش‌های هسته‌ای خورشید تولید می‌شود. از جمله کاربردهای صنعتی هلیوم می‌توانیم به بالون‌های هوایی، خنک کننده‌ها در دستگاه‌های MRI و جوشکاری‌های صنعتی نام ببریم. نجوم: هلیوسفر. هلیوسفر یا هور سپهر که با آن حباب حفاظتی خورشید نیز گفته می‌شود، منطقه عظیم و حباب مانند است که بادهای خورشیدی آن را می‌سازند و کل منظومه شمسی را در بر می‌گیرد. خورشید دائما جریانی از ذرات باردار پلاسما به فضا پرتاب می‌کند که به آن باد خورشیدی می‌گویند. این باد با سرعت تقریبی 400 کیلومتر بر ثانیه حرکت می‌کند و در مقابل فشار گازهای فضای میان ستاره‌ای حبابی ایجاد می‌کند که از سیارات در برابر اشعه‌های کیهانی محافظت می‌کند. همچنین در نجوم اپونیم دیگری به نام هلیوس وجود دارد: سیارک هلیوس. سیارک هلیوس 895 یک سیارک در کمربندی اصلی سیارک هاست که در سال 1918 کشف شد. روانشناسی: هلیوتراپی. هلیوتراپی یا درمان با نور خورشید یکی از قدیمی‌ترین درمان‌هایی است که از دوران باستان تا به امروز مورد استفاده قرار می‌گیرد. کمبود نور خورشید در زمستان می‌تواند منجر به افسردگی شود. اختلال عاطفی فصلی نوعی افسردگی است که معمولاً در ماه‌های پاییز و زمستان همزمان با کاهش نور روز ظاهر می‌شود. علائم آن شامل خلق افسرده، احساس ناامیدی، کاهش انرژی، خستگی مفرط، افزایش میل خواب و کاهش اشتها و کناره‌گیری اجتماعی است.
هلیوتراپی یا نوردرمانی سبب افزایش سروتونین، هورمون شادی در افراد می شود. کاربرد هلیوس در صنعت مد و تجارت. با هلیوس درخشانتر می شوی. لنزهای هلیوس یک برند معروف و قدیمی در دوربین هستند. این لنزها در زمان اتحاد جماهیر شوروی ساخته می شدند. تولید این لنزها از سال 1958 میلادی آغاز شد و معمولاً روی دوربین‌های روسی زینت نصب می شدند. ویژگی اصلی این لنزها تصویر زیبا و هنری است که ایجاد می کند، به گونه‌ای که پس زمینه عکس‌ها به شکل دایره‌های نرم و چرخانی محو می شوند. همین اثر جذاب و خاص باعث محبوبیت بسیار زیاد این لنزها در میان عکاسان هنری شد. کاربرد افسانه هلیوس در اتاق درمان. 1. هلیوس و والدگری بدون مرز. هنگامی که فانتون پسر هلیوس خواست عرابه خورشید را براند، هلیوس اگرچه آن مسئله را خطرناک می‌دانست مخالفت نکرد و اجازه داد و از آنجایی که فانتون در کنترل عرابه شکست خورد و زمین را با آتش کشاند، زئوس مجبور شد او را با صاعقه‌ای بکشد. اما چه والدینی حاضر نمی‌شوند به فرزندانشان نه بگویند، حتی هنگامی که احتمال خطر را می‌دانند. افسانه هلیوس تصویری از گناه والدینی مرضی است که در آن والد به دلیل نیاز به تایید فرزند، ترس از طرد شدن و یا اضطراب جدایی معکوس نمی‌تواند محدودیت‌های ضروری را اعمال کند. یک باور ناخودآگاه وجود دارد اگر نه بگویم فرزندم مرا ترک می‌کند. همچنین والدین نارسیسیستی فرزند را به عنوان گسترش خود می‌دانند. ناتوانی در تحمل شکست فرزند، چرا که شکست فرزند را شکست خود می‌دانند و عدم موفقیت فرزند را عدم موفقیت خود و از این لحاظ اثبات ارزش من به خطر می‌افتد. و همچنین والدینی با اختلال اضطراب فراگیر، فاجعه سازی در برابر عواقب گفتن نه، اجتناب از تعارض به هر قیمتی. تحقیقات اخیر حاکی از این بوده که والدینی که در فرایند فرزندپروری به فرزندانشان نه نمیگویند، فرزندان آنها تاب‌آوری کمتری خواهند داشت و در آینده با مشکلات بسیار تحصیلی، شغلی و زندگی زناشویی مواجه خواهند شد، چرا که تاب تحمل نشنیدن را ندارند. 2. حسادت پاتولوژیک. حسادت پاتولوژیک یک اختلال مستقل نیست، بلکه نشانه است که در 4 اختلال دیگر دیده می شود. اختلال توهم‌زا، شک‌های بی اساس به خیانت، اختلال شخصیت مرزی، انتقام تکانشی از ترس رهاشدگی، اختلال شخصیت نارسیسیستی، تملک گرایی و خشم کنترلگر و اختلال وسواس فکری عملی، افکار مداوم و بررسی مکرر همسر یا پارتنر. تفاوت اصلی حسادت پاتولوژیک یا مرضی با حسادت طبیعی در این است که حسادت طبیعی معمولاً چند روز به طول بیشتر نمی انجامه و قابل کنترله، اما حسادت مرضی یا پاتولوژیک به گونه‌ای هستش که زندگی فرد را فلج میکنه و ماها فکر فرد رو درگیر میکنه و بسیار زیاد احتمال داره به خشونت و یا قتل بیانجامه. این نوع حسادت یکی از شایع‌ترین انگیزه‌های قتل در روابط عاطفی است. اگر من نتوانم تو رو داشته باشم، پس کسی دیگه‌ای هم نباید تو رو داشته باشه. وقتی که این فانتزی به عمل تبدیل شود، یک خشونت غیر قابل بازگشت اتفاق می افتد. آمارها نشان می دهد بیش از 50% قتل‌های خانگی ریشه در حسادت مرضی، ترس از رهاشدگی یا احساس تملک دارند، جایی که قاتل همسر، معشوق، پارتنر یا رقیب را نابود می کند چون نمی تواند کنترل از دست رفته را تحمل کند. این وضعیت معمولاً با نشانه‌های هشدار دهنده‌ای همراه است: نظارت وسواسی، تهدیدهای مکرر، اگر ترکم کنی هر دوی شما را میکشم، خشونت فیزیکی فزاینده و انزوای قربانی از دیگران. در افسانه هلیوس، کلایتی بیمارگونه به لوکوتو
حسادت میکنه و این حسادت لوکوتو رو به کام مرگ میکشونه. اگر نشانه های حسادت مرضی به موقع شناسایی شود و مداخلات درمانی صورت گیرد، میتوانیم مانع از اتفاق افتادن بسیاری از خشونت ها شویم. بسیار عالی. تا درودی دیگر، بدرود.